أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على خير الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين، لا سيما بقية الله في الأراضين. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرزك توعا وتمتعه فيها طويلا. شب صادق به شب 12 محرم الحرام هست و به قولی شهادت امام زین العابدین علیه السلام هم هست. به قولی البته، چون شهادت ایشون چندین قول درش هست، ولی یه قول امشب هست. به هر حال امیدواریم مقدس و ملکوتی همه ما رو انشاءالله از برکات انفاس این ارواح مقدس بهره مند بفرمایید و عزاداری ها از همه ما به کرم قبول بفرمایید انشاءالله. دیشب صحبتی که داشتیم خدمت دوستان در مورد این حدیث شریف از پیامبر اکرم بود که فرمودن حسین منی و انا من حسین، و ما این حدیث رو تفسیر کردیم و توضیح دادیم که من از حسین هستم و حسین از من است. این چیز خب با مقدماتی این حدیث رو تفسیر کردیم خدمت دوستان. فقط یک اجمالش رو بگم، چون امشب در مورد مسئله دیگه خواهیم صحبت کنیم و عنوان بحثی که امشب حالا خدمت دوستان عرض کنیم اینه که این مسئله که خب حالا معروفه که امام حسین علیه السلام ظلم شد بهش، مظلوم است. این حقیقت ظلم به امام حسین رو هم بررسی کنیم. حالا اجمالاً مطلبی که دیشب عرض کردیم، گفتیم که بنابر این آیه شریفه که الله نور السماوات والارض، خداوند نور آسمان ها و زمین است، با توجه به این مطلب که البته سماوات و ارض این از باب مثال، از باب یعنی میخواد فرماید الله نور همه موجودات است، نور آسمان، نور زمین، نور درخت، نور انسان، همه موجودات عالم یک نور دارند و باطن اینها نور است. همه موجودات، نور سماوات، نور ارض. بنابراین هر موجودی، درسته که حالا ما ظاهرمون مثلا من هستم، شما هستید، ظاهر درخت، ظاهر آب، ظاهر کوه، خورشید، ماه، جبرئیل، میکائیل، اما همه ما در یک حقیقت اشتراک داریم و اون نور بودن است. اینه که عرض کردیم که هر موجودی در عالم یک مقام نورانیت داره. هر موجودی در عالم اگر به باطن خودش بره به نور میرسه. بنابراین تمامی موجودات عالم چنین مقامی رو دارن و حالا اگر منتها چیزی که هست یک ظاهر دارن، یک باطن. اگر ظاهر انسان است باطنش نوره، اگر ظاهرش درخت است باطنش نوره، اگر ظاهرش جبرئیل است باطنش نوره، اگر ظاهرش عزرائیل باطنش نوره. این موجودات این نور بودن رو باطنشون نور است و این نورانیت. و اما حقیقت این نور چیست؟ حقیقت این نور الله هست، چون فرمود الله نور السماوات والارض. پس باطن و حقیقت هر موجودی نور است و حقیقت نور الله هست. پس باطن حقیقت هر موجود الله است. بنابراین حقیقت انسان میشه الله، حقیقت کوه میشه الله، حقیقت هر چیز دیگه در عالم. این همون مقام نورانیت موجود میشه. مقام نورانیت موجود همون مقام الله بودن موجود است. لذا اگر انسانی از خودش شروع کنه بره به باطن،
الله میرسه. این میشه مقام نورانیت یک موجود. اگر انسان عرض کردم منتها چیزی که هست معمولا ما بین ظاهر و باطنمون یک حجاب هست، لذا ما از اون نورانیتی که باطن ماست از او غافل هستیم، او یک پرده پوشیده شده و لذا انسان از اون الله که در باطن اوست غافل است. ما از الله غافل هستیم. ما راه افتادیم توی دنیا که ببینیم از این اونور یک خبری از خدا به دست بیاریم، در کتاب ها بخونیم خدا رو، از دیگران بشنویم، از راه استدلال های عقلی خدا رو پیدا کنیم، غافل از این که خب این الله در باطن خودمونه. ما اگر به مقام نورانیتمون رجوع کنیم به همین خدا میرسیم، به همین الله میرسیم. دو چیزی از خب نمیریم، رجوع نمی کنیم این باطن ما. و این معرفت به نورانیت همین است که انسان بشینه در معرفت به نورانیت، انسان خدا را به نورانیت بشناسد. لازمش اینه که دیگه درس خوندن نیست، دیگه کتاب خواندن نیست، دیگه استاد و مدرسه این حرفا نیست. این راهش رجوع به خلوت است و راه تزکیه نفس، تصفیه باطن، مجاهدت، ریاضت تا این حجاب ها همه از بین برن و انسان به اون نور و به اون الله که در باطن خودش هست برسد. این یه مطلب دیگه عرض کردیم که در میان موجودات عالم پیامبر اکرم انسانی است که آنقدر ظرفیت وجودیش قوی بود که این انسان نوری که در درون وجود این انسان هست، در باطن این انسان هست، منطبق بر همون نور بودن خداست. و اینکه حالا آمده در اون دعای ماه رجب خوندم که اللهم انی اسألک بالتجلی الاعظم، تجلی اعظم یعنی تمامی اسماء و صفات خدا، هر اسم از اسماء خدا یک نور است. پیامبر اکرم کسی است که تمام، حالا اگر بگیم خداوند 1000 اسم داره، تمام 1000 اسم خدا در وجود این انسان تابیده. بنابراین این انسان میشه جامع همه انوار، میشه جامع همه اسما. این انسان میشه نور مطلق، نور مطلق. پس بنابراین نورانیت پیامبر اکرم منطبق است بر نورانیت خدا. اگر کسی به باطن خودش برگردد، همون جور که خدا را با خدا مواجه میشه و به خدا میرسه و خدا را به نورانیت میشناسه، پیامبر اکرم را میشناسه. و اگر انسان، و باز مطلب دیگه اینه که ائمه 12گانه ما اینها هم کسانی هستند که اینها هم ظرفیت وجودیشون اینقدر وسیعه که نورانیت اینها هم منطبق بر نورانیت پیامبر اکرمه. بنابراین اگر کسی به باطن خودش برگردد، نه تنها انسانی که به نورانیت خودش برگردد، نه تنها این انسان به خدا رسیده، نه تنها به پیامبر اکرم رسیده، بلکه به اون 13 نفر هم رسیده. یعنی در اینجا انسان به امام حسین هم رسیده دیگه. بنابراین انسان امام حسین را در باطن خودش می‌یابد، امام حسین را در باطن خودش می‌بیند، شهود می‌کند، امام زمان را در باطن خودش می‌یابد. میشه معرفت به نورانیت. این حدیثی هم که داریم که می‌فرماد که ان للحسین معرفة مکنونة فی قلوب المؤمنین، برای حسین یک معرفت، یک عرفان، یک شناخت پنهان در قلب‌های مؤمنین است. یعنی در قلب‌های مؤمنین، یعنی همه ما در باطنمون یک معرفتی نسبت به امام حسین داریم. اون معرفت چی؟ همون نور است. ببینید از همون الله نور السماوات والارض شروع کن بیا. الله نور السماوات والارض. عرض کردم که همه موجودات در باطنشون یک نور دارن. اون نور کیست؟ اون نور الله هست. و پس بنابراین اگر انسان به نور باطن خودش برسد به الله رسیده. اینه که انسان‌ها، شما این حدیث حالا فرموده ان للحسین معرفة مکنونه، بفرمایید ان لله معرفة مکنونه. همه ما از خدا یک شناختی در باطن خودمان داریم. اون شناخت همون نوری است که از خدا در باطن خودمون داریم. بنابراین انسان به باطن خودش برگردد به الله رسیده، به همون نور رسیده، به اون معرفت رسیده. چون نور پیامبر منطبق بر نور الله هست، پس بنابراین برای پیامبر اکرم هم یک معرفت مکنونی در باطن همه ما هست.
اگر ما به باطنمون به اون نور برسیم، اینجا به معرفت پیامبر اکرم رسیدیم. بفرمایید برای فاطمه زهرا هم یک معرفت مکنون در همه ما هست، چون نور فاطمه زهرا منطبق بر نور پیامبره، لذا اگر به اون نور برسیم به فاطمه زهرا هم رسیدیم. حدیث فرموده للحسین معرفت مکنونه، حسین دارای یک معرفت، هر انسان یک معرفت مکنون و پنهانی از امام حسین در باطن خودش داره. بله، چون نور امام حسین منطبق بر نور پیامبره. بفرمایید برای امام زمان هم یک معرفت مکنونی در باطن همین ما هست. بله، چون نور امام زمان منطبق بر نور پیامبر اکرمه. این میشه شناخت به نورانیت، میشه معرفت به نورانیت. باطن همه ما نور است و این نور الله است، این نور پیامبر اکرم است، این نور نورانیت فاطمه زهرا است، این نور نورانیت حسین ابن علی است، این نور نورانیت مهدی است. بنابراین همه ما به باطن خودمون برگردیم، با این نور مواجه میشیم و همه اینها رو شناختیم، همه اینها رو میشناسیم. فرق فلسفه و عرفان در همین جاست که در فلسفه میخوان انسان رو، یعنی انسانی که باطنش دارای پرده است، حجاب، مانع بین ظاهر و باطن ما، مانع وجود داره، حجاب وجود داره. در فلسفه میخوان بگن که آقا جان تو باطنت که اون نوره در حجاب، در پنهانه، حالا هر جوری هست ما با اون کاری نداریم. بیا در بیرون در آیات آفاقی نگاه کن، از راه آیات آفاقی با خدا برس. یعنی بیا در موجودات عالم نگاه کن، در درختها نگاه کن، در کوهها نگاه کن، در این در اون در این موجودات نگاه کن و از دقت در اینها خدا را پیدا کن. میان برای انسان استدلال‌های فلسفی بیان میکنن. مثلا میگن ما وقتی که به عالم نگاه میکنیم، به موجودات عالم نگاه میکنیم، میبینیم هر موجود بر مبنای ریاضیات خلق شده، هر موجود بر مبنای حساب و هندسه خلق شده و هر دستگاهی که اجزای او بر مبنای ریاضیات به وجود آمده باشند، اون دستگاه مبدأ و معاد دارد، پس عالم خالق داره، قیامت داره. میان از این راه ها خدا رو اثبات میکنن، قیامت رو اثبات میکنن. این راه پس اینوش میگه ما خداشناسی کسبی، خداشناسی اکتسابی، ما از راه علم و دانش و استدلال برهان با خدا دست میابیم. اما در عرفان میخوان یک کار دیگه کنن، در اونجا میخوان این مانع بین ظاهر و باطن رو بردارن. یعنی این پرده ها و حجاب هایی که بر روی باطن ما، بر روی اون نور ما، بر روی مقام نورانیت ما افتاده، اون رو بردارن، اونها رو از بین ببرن با مجاهدت، با جهاد اکبر، با ریاضت، با امثال اینها رو بردارن و حجاب ها رو بردارن و انسان به نورانیت خودش برسن. اگر انسان به نورانیت خودش رسید، در اینجا این انسان هم به خدا رسیده، هم به پیامبر رسیده، هم به حسین ابن علی رسیده. انسان اینها رو به نور میشناسد، به نورانیت میشناسد. یعنی امام حسین رو در بطن وجود خودش میبیند، اصلا میبینه، مواجه میشه باش. ان للحسین معرفت مکنونة فی قلوب المؤمنین. امام حسین یک معرفت پنهان در قلب ها دارد. معرفت پنهان همون نورانیتی است که در باطن ماست. این البته اختصاص به ما هم نداره. معرفت امام حسین در باطن همین منبرم هست، همین چوب همین هست. چون عرض کردم همه موجودات دارای این نور هستند. الله نور السماوات والارض. این نور مال همه موجودات هست. بنابراین در باطن همین منبر، در باطن همین چوب الله حضور دارد. هو معکم، او با شماست. پس بنابراین این مطالب رو ما حالا عرض کردیم و این که حالا در تفسیر این مسئله که حسین منی و انا من حسین، این مطلب رو عرض کردیم که نورانیت پیامبر منطبق بر نورانیت خداست، از اون نورانیت امام حسین منطبق بر نورانیت پیامبر اکرم است. لذا پیامبر اکرم فرقی با امام حسین نداره، امام حسین فرقی با پیامبر اکرم نداره. میشه گفت حسین پیامبر است، پیامبر حسین است. چون که از این احادیث متعدد هست که چند تایش رو دیشب عرض کردم خدمتتون که فرمود انا و انت، رسول خدا و امیرالمومنین فرمودن که انا و انت من شجرة واحده، انت منی و انا منک. حضرت رسول به حضرت امیرالمومنین فرمودن که من از تو هستم، تو از من هستی. این اتحاد انواره، نورها یکیه. بنابراین این از اون از این فرق نمیکنه. یا در مورد حضرت فاطمه زهرا حدیث هست که فرمود که فاطمه تو بضعة منی و انا منها. فاطمه از من از فاطمه هستم. اتحاد نورانیت، دوتا نور یکیه.
هر دو نور منطبق بر همه. و همچنین اون حدیثی که در مورد از حضرت امیرالمومنین، حدیثی که معروف است به حدیث نورانیت، که فرمود معرفتی به نورانیت معرفت الله، اگر مرا یعنی من علی ابن ابی طالب را کسی به نورانیت بشناسد خدا را شناخته، فرق نمیکنه. و معرفت الله عز و جل معرفتی به نورانیت، کسی خدا را به نورانیت بشناسه من علی را شناخته. عرض کردم معرفت به نورانیت زمانی برای انسان حاصل میشه که انسان بتواند موانع بین ظاهر و باطن را از بین ببره، به اون نوری که در باطن خودش است به او برسه. اینجا خدا را به نورانیت شناخته، اینجا امیرالمؤمنین را به نورانیت شناخته. اگر انسان به اون نور رسید، اونجا بگو به خدا رسیدم یا بگو به امیرالمؤمنین رسیدم، فرقی نمیکنه. بگو فاطمه زهرا رسیدم، بگو حسین رسیدم، فرقی نمیکنه دیگه در اینجا. بنابراین حسین منی و انا من حسین از همین باب هست. اتحاد انوار، وحدت انوار، نورها یکی هستند. بنابراین فرق نمیکنه که بگی حسین بگی پیامبر، فرق نمیکنه که و اون حدیث رو هم عرض کردم خدمتتون که باز امیرالمؤمنین فرمودن اولنا محمد و آخرنا محمد و اوسطنا محمد و کلنا محمد. همه ما، اولین ما، آخرین ما، وسطی ما، هممون یک حقیقت هستیم. کلنا نور کلهم نور الموحد، همینه، همه ما یک حقیقت هستیم، همه ما یک نور هستیم. بنابراین مهم این است که انسان به اون نورانیت باطن خودش برسه. اگر رسید، به همه اینها رسیده، به خدا هم رسیده، به فاطمه زهرا هم رسیده، به امام زمان علیه السلام. این میشه معرفت به نورانیت. عالی ترین معرفت ها همین معرفت است. این معرفت است که با انسان از این دنیا به قیامت میاد. یعنی وقتی انسان از این عالم بخواد بمیره بر اونور، این معرفت با انسان میاد. و الان معرفتی را که انسان نسبت به خدا، نسبت به پیامبر، نسبت به امام حسین داشته باشه، از راه کتاب و درس و تقلید و استدلال و برهان، این معرفت ها به اونور نمیان. نه اونور نمیان با انسان. نه همه در اون سکرات موت میریزن از انسان، ریزش میکنن از انسان. نه تنها در زمان مرگ، بلکه حتی در زمان مثلا پیری. لذا خداوند میفرماید در قرآن و منکم من یرد الی ارذل الامور لکی لا یعلم من بعد علم شیئا. بعضی از شما رو ما در پیری چنان به مراحل پس، چنان به مراحلی وارد میکنیم. و منکم من یرد الی ارذل الامور. انسان در پیری به وضعیتی میرفته که لکی لا یعلم من بعد علم شیئا، هیچی نمیدونه دیگه. انسان همه چیز یادش میره، همه چیز. بعضی در پیری اینجوری میشن دیگه، اصلا چنان همه چیز یادشون میره که هیچی نیست. اگر هم کسی بتونه باز در پیری هم اینها رو با خودش ببره، ولی در زمان مرگ اینها از انسان ریزش میکنه. بنابراین وقتی انسان میره به اون ور، ازش میپرسن خدات کیست؟ نمیدونه. میگه پیغمبرت کیست؟ نمیدونم. یعنی همین ماها که معتقد به خدا هستیم، معتقد به پیامبر اکرم هستیم، معتقد به ائمه اطهار هستیم، ماها وقت بریم اونجا جاهل هستیم. چرا؟ چون به اون نورانیت و اون روحانیت خودمون نرسیم، به اون نرسیم، اون رو احیاش نکردیم، اون رو استخراجش نکردیم، اون در همون حالت مونده. ببینید، چون در اونجا سوال جواب از روح سوال جواب میشه، از عقل سوال جواب نمیشه. در اینجا ما از عقل سوال میکنیم. یعنی فرض کن اگر من از یه نفر پرسیدم آقا خدا کیه، این یک انسان عاقل دیگه میاد حساب میکنه، میگه این عالم، این تشکیلات عالم با این نمیدونم چطوری، خب باید خدایی باشه. عقل میاد حساب میکنه. یا نهایتا انسان از خیال. ببینید، چون خداشناسی ما، بعضی از انسان ها خداشناسیشون خیالیه. خیالی یعنی چی؟ یعنی همین که پدر مادرش سن 4 سالگی 5 سالگی بچه بوده دیگه، هی میگفته خدا هست، پیغمبر هست، پیغمبر حقه، امام حسین حقه. اینها رو هی میگفتن، در انسان تلقین شده. خیال انسان یک صورتی از خدا، از پیامبر در خودش نقش بسته دیگه. هم که بعد انسان بزرگ میشه سراغ اون خدا نمیره دیگه. یک خدایی همجور گاهی عرض میکنم، مثلا یک مادر برای بچهش قصه میگه اسب بالدار. والا خیال این بچه که اسب بالدار تصویر میکنه دیگه. الان از این تصویرها در خیال همین ما هست. از بچه بودیم مادرمون برامون قصه میگفته، اگه میگفته قول، اگه میگفته نمیدونم اژدها، اگه میگفته اسب بالدار، همه اینها رو خیال ما تصویر میکرده و الان تصویر همینا در ذهن ما هست. نسبت به خدا هم ما یک چنین تصویر خیال ما در اکثر مردم خداشناسیشون اینجوریه، تخیلیه.
یک صورتی در خیال بسته شده از خدا، اون همون هستی خدای ما همونه دیگه. خب این یک نوع بهترش خداشناسی عقلانیه. یعنی عقل ما آمده با استدلال، با محاسبه به دست آورده خدایی هست. اما در قیامت که میریم، در همون شب اول که میریم، نه از خیال ما میپرسن که خدا کیه، نه از عقل ما، از روح سوال میشه. منتها چیزی که هست روح آیا میتونه در اونجا پاسخ بده؟ نمیتونه پاسخ بده. چرا نمیتونه پاسخ بده؟ این روحی که در اینجا 60 سال 70 سال 80 سال در زیر دنیا، در زیر اون وجود دنیایی ما محبوس بوده. اینقدر وجود دنیایی ما، ببینید گاهی وقتا شما مثلا فرض کنید که مثلا یه تکه پارچه، یه اسفنجی شما، خب اسفنج نرمه، داره سوراخ داره خلال فرج، این شما زیر یه خاک بذارید، مثلا 1 متر گود کنید، اینو بذارید زیر خاک، حالا بارونم میاد، نمیدونم آب میرسید روی این خاک، این هی نفوذ میکنه، این آب میاد اون مواد زمین رو میشوره میبره توی این اسفنج. بعد از مثلا 1 سال 2 سال 3 سال که درش ببینید سخت، این اسفنج سخت شده. روح آدم در زیر رسوبات دنیا اینجوری، البته روح خودش همون نور الهی است. اینو علت بفهمید، چون این بحثی که میخوام بکنم در مورد این که میگن امام حسین مظلوم است، اون ظلم به امام حسین، این مسئله لازمه دانستنش، که ما با اون عرض کردم هر انسان یک مقام نورانیت داره. الله نور السماوات و الارض، یک نوری در باطن همه ما حضور دارد که اون نور الله است. بنابراین باطن انسان نور است، فطرت انسان نور است. اما یه نکته هست، درسته که این نور اللهه، بحثی نیست، این نور الله هست. الله نور السماوات، یعنی سماوات باطنش نوره و این نور همون اللهه. انسان باطنش نوره و این نور همون اللهه. پس همه ما این نور رو در باطن خودمون، الله رو در باطن خودمون داریم. اما چیزی که هست، انقدر دنیا روش ریختیم و این دنیا هی نفوذ میکنه، رسوب کرده روی این روح، روی این نور، انقدر رسوب کرده که این سخت شده دیگه، سخت شده. ختم الله علی قلوبهم که خدا فرمود همینه. انقدر اعمال دنیایی، انقدر افعال دنیایی رسوب کرده روی این نور، روی این فضا، سختش کرده. حالا این وقت قرار ببرنش اون و اونجا که دیگه جسم، این جسم مادی دنیایی که دیگه نیست، هرچی با خیالم کسب کردم نیست، هرچی با عقلم کسب کردم نه، همه ریخته. اونجا روح رو در میارم، میگن خدا کیست. این روحی که دیگه انقدر در زیر آوار دنیا مونده، در زیر اون رسوبات وجود دنیایی مونده که دیگه سخت شده، ختم شده، این چجوری میتونه بگه که خدا کیه؟ چجوری میتونه بگه پیامبر کیه؟ چجوری میتونه حسین بن علی کیه؟ نمیشه اصلا. بنابراین بسیار وقت میشه که انسان مسلمان از این دنیا میره، انسان از این دنیا مسلمان میره، اونجا کافر محشور میشه، اونجا یهودی محشور میشه، اونجا مسیحی محشور میشه، مشرک محشور. همچین نیست که بگیم والا این بنده خدا مرد، خب خدا رحمتش کنه، کار خیر خیلی کرد و انشالله جاش بهشته. همچین معلوم نیست. خیلی اون دنیا محاسبات اصلا عوض میشه، خیلی عوض میشه در اونجا محاسبات. به هر حال این مطلبی که در مورد ان للحسین معرفة مکنونة فی قلوب المؤمنین، یا فرمود حسین منی و انا من حسین، این رو من مفصل دیشب توضیح دادم خدمت دوستان. در خطبه‌ای که حضرت فاطمه صغرا سلام الله علیها در روز عاشورا میخونه، و به هر حال میومدن خطبه میخواندن، در خطبه‌ای که ایشون میخونه عبارت اینه، میفرماد ویلکم اتدرون ایتو یدن طاعنتنا منکم، وای بر شما باد. فاطمه صغرا دختر مکرمه امام حسین علیه السلام خطبه رو میخونه، خطاب به دشمن، وای بر شما، میدانید که کدام دست بر ما طعن وارد کرد، یعنی ما رو ضرباتی رو بر ما وارد کرد. و ایت نفس نزعت الی قتالنا، میدونید چه کسانی به سوی قتال ما آمدن؟ ام به ایت رجل مشیتم الینا، میدونید با کدام پا به سوی قتال ما آمدید؟ تبقون محاربتنا، میدونید چطور شد که شما به جنگ با ما آمدید؟ بعد خود حضرت فاطمه صغرا میفرماد قست قلوبکم، قلبهای شما سخت شد، و قلزت اکبادکم، جگرهای شما غلیظ شد، و طبع علی افئدتکم،
دلهای شما طبع شد، مهر خورده شد. و ختم علی سمعکم و بصرکم، و چشمهای شما و گوشهای شما اینها دیگه ختم شدن، مهر خوردن بر اینها. و سول لکم الشیطان و املا لکم، اون وقت شیطان زینت داد جنگ با ما را برای شما. و جعل علی بصرکم غشاوه، بر چشمهای شما یک پرده انداخت. این فرمایشاتی رو حضرت فاطمه صغرا بیان می‌فرمایند در اینجا که فرمود میدونید چرا؟ ببینید سر این که اینها آمدن به جنگ با امام حسین، علت اینکه آمدن به جنگ چیه؟ داره اینو بیان می‌فرماد. حقیقت این مطلب رو که چرا آمده، کدام دست پا بودن که بر علیه ما شمشیر کشیدن، کدام پاها بودن که به جنگ با ما آمدن، کیا بودن که آمدن؟ میدونید چرا این کار رو کردن؟ چرا این دست پا شمشیر برداشتن؟ چرا این پاها به جنگ ما آمدن؟ علتش اینه که فرمود قلب‌های شما سخت شد. ببینید همون مسئله است. یعنی حضرت فاطمه صغرا میخواد بفرماد که رابطه شما با مقام نورانیت خودتون قطع شد. اون مقام نورانیتی که همه شما دارید، همه شما لشکر دشمن این رو دارید، اما چیزی که از انقدر موانع بر روی و انقدر حجاب ها افتاد، انقدر دنیا نفوذ کرد در این نورانیت شما که سخت شد دیگه. قست قلوبکم، سخت شد. مثال اسفنجی که زدم، زیر خاکش کنید، هی آب بریزید، آب میشوره این خاک ها رو، میبره به درون او و سختش میکنه. و ما قست قلوبهم، علت یابی میکنه که اگر شما آمدید به جنگ ما، این به خاطر بود که رابطه شما با مقام نورانیت شما قطع شد. مقام شما با رابطه شما با اون مقام الله بودن شما قطع شد. رابطه شما با اون مقام حسین بودن شما قطع شد. شما در باطنتون الله حضور دارد، شما در باطنتون امام حسین وجود دارد، شما این رابطتون موقت شد. از بس که در دنیا رفتید، از بس کارهای دنیایی کردید، از بس که توجه به دنیا کردید، این دنیا هی رسوب کرد، آمد سخت کرد این قلب، این مقام نورانیت شما سخت کرد. بنابراین علت این است که پرده افتاد بر روی این نور در باطن شما، پرده افتاد بر این حسینی که در باطن شما حضور دارد. بنابراین این مطلب که حالا شما از اینجا سر این مسئله رو دریابید. این که میگیم امام حسین مورد ظلم واقع شد، این یعنی چی؟ این مورد ظلم واقع شد. این نکته رو حالا میخوایم بررسی کنیم که چجوری میشه که انسان به امام ظلم میکنه. ببینید چجوری میشه به امام ظلم میکنه. این ظلم به امام از کجا ناشی میشه؟ حالا باز اینو میخوایم بررسی کنیم. ظلم به امام از کجا ناشی میشه؟ دو تا آیه هست، این دو تا آیه رو باید اول بررسی کنیم با توجه به اون بحث مقام نورانیت. اون رو دیشب دیگه مفصل عرض کردم، امشب حالا این مقداری توضیح دادم خدمت دوستان. چون این بحثی میخوام عرض کنم لازم بود. مقام نورانیت این رو خیلی دقت کنید درش. ما از این مقام نورانیت خودمون غافل هستیم، غافل. تمام توجه به همین آیه باشه، الله نور السماوات والارض. آیه بسیار پربرکت است، خیلی حقایق ازش در میاد که در این آیه میخواد بفرماید هر موجودی دارای نور است، نور سماوات، نور ارض. این دوتا رو برای مثال آورده. یعنی همونجور که سماوات در باطنشون یه نور هست، زمین در باطنش نور هست، انسان در باطنش نور است، جبرئیل در باطنش نور است. یعنی باطن همه موجودات عالم یک حقیقت است. اگر ما در ظاهر با هم اختلاف داریم، انسان در ظاهر خودش غیر از سنگه، سنگ غیر از چوبه، انسان غیر از حیوانه، حیوان غیر از نباته، همه ما غیر از ملائکه هستیم، جبرئیل غیر از میکائیله. اما باطن همه این موجودات یک حقیقت واحد است که نور است. نور السماوات، نور ارض. نور چی؟ نور چی؟ باطن همه ما نور است. همه ما در باطن یک چیز هستیم. درسته در ظاهر من غیر از شما هستم، اما در باطن من و شما یک چیز هستیم، نور. و این نور الله هست. یعنی در باطن همه ما در باطن خودمون الله هست. ظاهر جبرئیل است، باطن الله هست. ظاهر اسرائیل است، باطن الله هست. ظاهر من هستم، باطن الله. ظاهر این منبر، باطن الله. الله هو معکم، او با شماست. در اینجا دو تا آیه باید دقت بشه.
تا بعد معلوم میشه چرا انسان به امام ظلم میکنه، چرا انسان امام کش در میاد از کار، چرا ظلم، ریشه ظلم به امام در کجاست؟ باطن ما الله هست، یعنی باطن ما پیغمبر اکرم است، یعنی باطن ما امام حسین است. چجور میشه وقتی که من خودم در باطن امام حسینم پس به امام حسین ظلم میکنم؟ چطوری میشه؟ اگر قرار بشه که من باطنم الله هست چرا به الله ظلم میکنم؟ اگر من باطنم امام حسین است چرا به امام حسین دارم ظلم میکنم؟ این دو تا آیه معلوم بشه در اینجا. یک آیه اینه که میفهمد که کانوا انفسهم ما یظلمون ولکن کانوا انفسهم یظلمون. خداوند فرمود ما به اینا ظلم نکردیم، اینها خودشان به خودشان ظلم کردن. ببینید کانوا انفسهم یظلمون، این آیه حل بشه تا بعد معلوم میشه چرا انسان به امام ظلم میکنه. میفرماد کانوا انفسهم یظلمون، اینها به خودشان ظلم کردن، به خودشان. ببینید به خودشون ظلم کردن یعنی چیکار کردن؟ اینا ظلم نکردن که به خودشون کرد. کدوم انسانی پیدا میشه به خودش ظلم کنه؟ ظلم یعنی تعدی، یعنی تجاوز به حق دیگری. تجاوز به حق دیگری یعنی چیزی که من حق ندارم پا در او بذارم پا درش بذارم، چیزی که حق ندارم من نسبت به او تجاوز کنم این میشه ظلم. ظلم اینه دیگه. چون فرض کنیم مثلا اگر که این حیات مال منه، من به هر جای این حیات که برم ظلمی نکردم، مال خودمه، اما اگر پام رو گذاشتم در حیات همسایه این میشه ظلم. چرا؟ تجاوز به حق دیگری کردم، به خانه دیگری رفتم. بنابراین ظلم این است که انسان تجاوز کنه به کسی، تعدی کند به حقوق دیگری. این که قرآن میفرماد که اینا خودشون به خودشون ظلم کردن، در مورد بعضی ها قرآن تعبیرش اینه، اینا خودشون به خودشون. کدوم آدم به خودش ظلم کنه؟ ببینید مگر ما به خودمون ظلم میکنیم؟ خب ظلم اینه که مثلا فرض کنید من به خودم غذا ندم، من به خودم آب ندم، من یه چاقو بردارم بزنم به دستم، یه چاقو بردارم بزنم به چشمم، خب اینا ظلمه دیگه، تجاوز. و خب کدوم یک از ما این کار رو میکنیم؟ ما هیچگاه این کار رو نمیکنیم. من هیچگاه تجاوز به خودم، اصلا تجاوز به خود معنی نداره، تعدی به حقوق خودم معنی نداره اصلا. من چطوری به حقوق خودم تجاوز کنم و تعدی کنم؟ چطوری حقوق خودم رو پامال کنم؟ معنی نداره اصلا. که مگر انسان حقوق خودش رو پامال میکنه؟ مگر انسان به حقوق خودش تعدی و تجاوز میکنه؟ و چرا قرآن داره میفهمد که اینها به خودشان ظلم کردن؟ از اینجا معلوم میشه که انسان دارای دو تا خود هست، انسان دارای دو تا من هست، انسان دارای دو تا تشخص و شخصیت هست. یک خود ظلمانی و مجازی و دروغین و یک خود حقیقی و الهی و نورانی که همون مقام نورانیت انسان است. یک خود ظلمانی دارد، یک خود نورانی دارد. دو تا خود داره انسان، دو تا من داره انسان. میگم من دو تا من دارم، دو تا خود دارم. یک خود یا یک من اون منی است که من در اثر فعالیت‌های دنیایی برای خودم درست کردم. همین که رفتم برای خودم یک خانه درست کردم، یه ماشین خریدم، یه مغازه دارم، یه مقامی دارم، یه پستی دارم، یه شرکتی دارم، یه تجارت خونه‌ای دارم، همسری دارم، فرزندی دارم، پولی دارم، فرش دارم، تلویزیون دارم. همه این چیزهایی که شما پسوندش رو من اضافه میکنید، میگید فرش من، یخچال من، مغازه من، همسر من، فرزند من، نمیدونم تلویزیون من، مقام من، پول، هر چیزی که شما پسوند من با آخرش اضافه کنید، اینها مسائلی هستند که برای من یک شخصیت درست کردن، یک تشخص درست کردن، یک من درست کردن برای من. لذا هر کدوم از اینها که یه وقت از بین برن، من در خودم یک نقصی احساس میکنم. چطور میشه اگر مثلا ماشین منو بدزدن ناراحت میشم؟ چون در شخصیت من یک نقص ایجاد شد، در اون خود من، در اون من یک نقص ایجاد شد، از این ناراحت میشم. هر چیزی که ما پسوند من به آخرش اضافه میکنیم، این مثل یک قطعه آجر میمونه که اون شخصیت دنیایی منو شکل داره. این خود ظلمانی انسان است، نه اینکه دنیا ظلمت است. بنابراین اون من، اون خود که برای خودم درست کردم، از همین مساله این خود و این من هم ظلمانیه. این یه من، این یه خود. یک خود دیگر دارم، یک من دیگر دارم که همون مقام نورانیت من است، که همون الله هست، همون حسین ابن علی است، اون من نورانی منه. بنابراین دو تا خود دارم، دو تا من دارم.
در بسیاری از انسان‌ها خود ظلمانی حجاب اون خود نورانی شده. این که حافظ میگه تو خود حجاب خودی، حافظ از میان برخیز، داره میگه خود حجاب خودی، یعنی انسان داره دو تا خوده، یکی از این خودها حجاب اون خود دیگر شده، یعنی این خود دنیایی و ظلمانی که محصول مصالح دنیایی است، این حجاب اون خود نورانی شده. بنابراین الان انسانی که نتیجه مطلب اینه، انسانی که در خود دنیایش مانده و به مقام نورانیتش نرسیده، اینجا انسان از اون خود حقیقیش در حجاب است. مسئله اینه که در زمان مرگ این خود ظلمانی و این خود مجازی در هم میریزه. یعنی وقتی خانه رو میگیرن از انسان، مرگ اینجوریه دیگه، خانه از انسان گرفته میشه، مغازه گرفته میشه، شرکت، تجارت خونه، پول، هر چی که مربوط به اون دنیاست از انسان، این خود ظلمانی به کلی فرو میریزه از انسان. خود نورانی رو در اینجا محشورش میکنن که عرض کردم اون خود نورانی هم دیگه در زیر این خود ظلمانی و دنیایی چنان سخت شده، چنان کثیف شده که بعد اونجا که برش دارن از این قبر درش بیارن، کیست خدا، کیست پیغمبر نمیدونه. پس بنابراین انسان داره دو تا خود هست. این که قرآن داره میفهمد که کانو انفسهم یظلمون، اینها به خودشان ظلم کردن. ما که عرض کردم میبینیم انسان به خودش ظلم، انسان همیشه در راه خدمت کردن به خودش دیگه. من مرتب صبح میرم مغازه پول در بیارم، میرم اداره پول در بیارم، میرم تجارت خونه پول در بیارم، به این خود خدمت کنم، حوائج این خود را برطرف کنم، پس من که ظلم نکردم. این که میفهمد به خودشان ظلم کردن، یعنی به اون خود نورانی ظلم کردن، به اون خود نورانی، یعنی به اون خودی که الله هست ظلم کردن، اون خودی که حسین ابن علی است ظلم کردن. از اینجا میدونی یه نکته لطیفی رو استنباط کنه انسان، یه نکته فوق العاده لطیفی در این آیه وجود داره، یعنی استنباط میشه فهمید به خود ظلم کردن. دو قسم کردن خود رو، خود دنیایی و ظلمانی، خود نورانی که همون الله هست. انسان ظلم زمانی به کسی میکنه، انسان زمانی ظلم، یعنی ظلم زمانی معنی داره که من چیزی که مال من نیست، حق من نیست، نسبت به او تعدی و تجاوز کنم. مثلا شما یک کتاب به من دادید امانت، این کتاب مال من نیست، امانت دیگه، من این کتاب رو پاره کنم، این کتاب تو آب بندازم، این ظلمه. یعنی من در اینجا تعدی کردم، تجاوز کردم به کتابی که مال من نیست، ظلم در اینجا معنی داره، این ظلم است. اینی که انسان تعدی کند، تجاوز کند، انسان حق اون چیزی که امانت است و در دست اوست درست رعایت نکنه. ظلم اینه که انسان به اون چیزی که مال او نیست به او تجاوز کنه، به او تعدی کنه، حق او رو از این که داره میفهمد که کانو انفسهم یظلمون، به خودشان ظلم کردن. یعنی انسان دارای یک خود است که اون خود مال خودش نیست. ببینید ظرافت این آیه رو میخوام اینجا خدمتتون عرض کنم، درست عنایت بفرمایید این مطلب. این که داره فهمد به خودشان ظلم کردن و عرض کردم که انسان داره دو تا خوده، یک خود ظلمانی که همینه، همین جسم من و همین تعلقات جسمانی من. بالاخره یک خانه به این جسم، این خانه‌ای که من دارم مال این جسمه، اگر مغازه دارم مال این جسمه، ها دیگه من اینها رو دارم به دست میارم که این جسم در استراحت باشه. این جسم و هر چی که متعلق به این جسم است، از خانه، از ماشین، از پول، از فرش، از تلویزیون، از یخچال، از همسر، از فرزند، همه اینایی که تعلق به جسم دارن، این که خود دنیای انسانه، این خود ظلمانی انسانه، جسم و متعلقات جسم، این خود ظلمانی. خدا میفهمد به خودشان ظلم کردن. خب ما که به این خود دنیایی که ظلم نمی کنیم که از صبح تا شب داریم اینو مرمتش میکنیم، که از چی با خودشون معلوم میشه خود دیگر انسان داره. اون خود همان مقام نورانیت انسان است، همون نور است، همون الله است. پس انسان یک خود دیگر دارد که اون خود الله است. اون خود مال خود من نیست و الله ظلم معنی نداره. اون خود حقیقی من الله هست. اگر اون الله مال خود من می بود که معنی نداشت که ظلم، مال خودمه. دلم میخواد کتاب مال خودم میخوام بزنم تو آب، فرش مال خودم میخوام آتشی بزنم، ظلم من از مال خودمه. اما معلوم میشه انسان یک خودی دارد
که اون خود مال خودش نیست و اون خود همون نورانیت انسان است، همون الله هست. از اینجا معنی اون آیه رو دریاب که همون ولقد عرضنا الامانة علی السماوات والارض والجبال فابین ان یحملنها و حملها الانسان. به انسان یک امانت دادیم. اون امانت چیه؟ اون امانت همون خود نورانی انسان، همون بعد نورانی انسان، همون بعد الله بودن انسان. امانت داره میگه ها، ببینید میگه امانت ولقد عرضنا الامانة علی السماوات والارض والجبال. امانت رو هم عرض کرد. فابین ان یحملنها، ابا کردن، نتونستن قبول کنن. امانت خیلی سنگین بود. امانت همون الله هست. کی میتونه الله رو تحمل کنه؟ کی میتونه الله رو در درون خودش تحمل کنه؟ کی میتونه الله رو در باطن خودش؟ خیلی سنگین امانت. این امانت همون خود نورانی انسان است، همون خود الله بودن انسان است و قرآن از این بعد وجودی انسان به امانت داره تعبیر میکنه. حالا باز معنی کانوا انفسهم یظلمون معنی معلوم میشه. آیات خودشون تفسیر میکنن، میفهمد خودشان را ظلم کردن. یعنی من یک خود دارم که اون خود مال خودم نیست، امانت در اختیار من گذاشته شده. غیر از این خود دنیایی یک خود نورانی دارم که اون خود مال خودم نیست، اون امانت است در دست من و نباید به او ظلم کنم، نباید به او تعدی کنم. اون خود مقام نورانیت منه، نور منه، نوری است که در باطن منه و الله هست که در باطن منه. او مال من نیست. در اون آیه از این خود تعبیر شد به الله، تعبیر شد به امانت و در اینجا داره میگه به خودشان ظلم کردن، یعنی به اون خود نورانیشون ظلم کردن. به الله اصلا مال من نیست، اون امانته. اگر ذره‌ای در او تعدی کنن به او ظلم کردم. درست به این مطالب دقت بفرمایید، رعایت بفرمایید. از همون الله نور السماوات والارض که شروع کردیم آمدیم معنی کانوا انفسهم یظلمون درست واضح بشه. ولقد عرضنا الامانة علی السماوات والارض والجبال فابین ان یحملنها و حملها الانسان. انسان این امانت قبول کرد، این نور را قبول کرد، این الله را قبول. الله نور السماوات، الله این امانت را از انسان قبول کرد. حالا که قبول کرد متاسفانه در این امانت درست رعایت امانت دار رو نکرد. یعنی چیکار کرد؟ آمد این امانت، میدید چیکارش کرد؟ آمد این امانت رو، این خود نورانی را، این خودی را که الله هست، آمد اینو انداختش در درون وجود خودش. روش هم انقدر دنیا ریخت که این دنیا هی رسوب کرد، هی نفوذ کرد. این خود نورانی، این امانت رو، این رو سختش کرد. قست قلوبهم، فرمایش حضرت فاطمه صغرا، قست قلوبهم، قلبتون یعنی اون بعد نورانیتون، اون بعد الله بودنتون سخت شد. یعنی این امانت رو آمدید انداختید روش، هم انقدر اون کثافات دنیا رو ریختید که اون کثافات دنیا رسوب بکرد در درونش نفوذ کرد، اینو سختش کرد. این بدترین ظلمی است که انسان به خودش میکنه، به اون خود حقیقیش، اون خودی که امانت هست در دست. این بدترین ظلمی است که انسان. این معنی کانوا انفسهم یظلمون. ما ظلمونا، قرآن ما ظلم نکردیم بهشون، ولکن کانوا انفسهم یظلمون. خودشون ظلم کردن به خودشون. خب با توجه به این توضیحاتی که دادم خدمتشون، یه آیه دیگه هم هست در قرآن، اونم باید مورد عنایت واقع بشه که میفرماد که نسوا الله فانساهم انفسهم. ما کاری کردیم که اینها خودشان را فراموش کردن. ببینید ما کاری کردیم که خودشان را فراموش کردن. انساهم انفسهم. خب الان ما میتونیم بگیم خب ما خودمون رو فراموش نکردیم که. من میدونم من اینجا هستم، من هستم، اینجا هستم، الان دارم حرف میزنم. هر کدام از شما به خودتون آگاه هستید. بس این قرآن فرمود انساهم انفسهم. خداوند کاری کرد که خودشان را فراموش کردن. خب این یعنی چی؟ ما که فراموش نکردیم. از اینجا هم باز این مسئله رو استنباط بفرمایید که ما داریم دو تا خود هستیم. اگر ما آگاهی داریم نسبت به خودمون، از اون خود دنیاییمون آگاهی داریم، از اون خود ظلمانیمون آگاهی داریم.
از اون خود نورانیمون از اون غفلت داریم، اون رو فراموشش کردیم، اون رو نمیفهمیم چیه. خب حالا که معنی آیات معلوم شد، کانوا انفسهم یظلمون معلوم شد، لقد عرضنا الامانة على السماوات والارض والجبال فابین ان یحملنها و حملها الانسان، این آیه معلوم شد. انساهم انفسهم معلوم شد، و اینکه اصلا دو تا خود دارد، یک خود همین خود ظاهری و دنیایی است، محصول مصالح دنیایی است، و یک خود همون خود نورانی است که الله هست و امانت است در دست ما. به اون نباید تجاوز کنیم، تعدی کنیم که متاسفانه. خب با توجه به این مسائل عرض کردم که ببینید اون نوری که در باطن انسان است، اون نور رو هم شما میتونید بگید الله، چون فرمود الله نور السماوات و الارض، الله نور انسان. شما اون نوری که در باطن ماست هم میتونید بفرمایید که اون نور الله هست، و چون عرض کردم که پیامبر اکرم نورانیتش، تجلی اعظم نورانیتش دقیقاً منطبق بر نورانیت خداست، میتونید بگید اون نور پیامبر است. چون فاطمه زهرا اون نورانیتش دقیقاً منطبق بر اون نورانیت پیغمبره، میتونید بگید اون نور فاطمه زهراست. و چون حسین ابن علی اون نورانیتش دقیقاً منطبق بر همون نور پیامبر است، میتونید اون نور حضرت امام حسین علیه السلام است. این انوار با هم دیگه منطبقن دیگه، حسین الملی و انا من حسین همینه. بنابراین انسان در باطن خودش یک نور دارد که اون نور الله است، پیامبر است، فاطمه زهراست، حسین ابن علی است. این که قرآن داره میفهمد کانوا انفسهم یظلمون، به خودشان ظلم کردن، که عرض کردن به اون خودی که الله هست ظلم کردن. حالا بفرمایید به اون خودی که حسین ابن علی ظلم کردن. از اینجا دریابید منشأ ظلمی که اونها به حسین ابن علی در بیرون کردن به خاطر اون ظلمی بود که به حسین ابن علی که در درونشانه ظلم کردن. منشأ اون ظلم بیرونی ظلم درونی است. درسته؟ اگر اینها به اون امام حسینی که در بیرونه ظلم کردن، علت این است که اون امام حسینی در درونشان از این آیه کانوا انفسهم یظلمون خیلی حقایق در میاد. عنایت بفرمایید از کنار این آیات به راحتی رد نشه. اینها به خودشان ظلم کردن، به خود نورانیشون ظلم کردن. کسی به خود جسمانی ظلم نمیکنه. ما از صبح تا شب در خدمت این خود جسمانی هستیم، هیچ ظلمی بهش نمیکنیم. نمیذاریم خوابش کم بشه، نمیذاریم خوراک و غذاش کم بشه، نمیذاریم تفریحش کم بشه، نمیذاریم هیچ گونه، نمیذاریم به این خود دنیایی ما ذره سخت بگذاریم. به این خود ما ظلم نمی کنیم. اگه قرآن فرمود به خودشان ظلم میکنن، معلوم میشه خود دیگر داریم. اون خود همون مقام نورانیت ماست، و چون فرموده ظلم میکنید، معلوم میشه اون خود امانت در دست ما. او امانت رو، و اون خود همون وجود نورانی انسان است، و اون خودی که نورانی است و امانت است الله است، حسین ابن علی است، فاطمه زهرا است. اگر شما می‌بینید در بیرون به فاطمه زهرا ظلم کردن، به فاطمه زهرایی که در باطنشان بود ظلم کردن. اگر می‌بینید به حسین ابن علی ظلم کردن، به اون حسین ابن علی که در باطنشون هست ظلم کردن. منشأ ظلم به اونها اینه. بنابراین این کسانی که آمدن اون باطن نورانی رو انداختن، اینقدر دنیا ریختن روش، سخت شد، قسد قلوبهم، سخت شد این قلب. این نورانیت دیگه، این نورانیت از خیانت کردن بین امانت. آمدن این امانت رو انداختن توی لایلجن دنیا، توی کثافات دنیا، اینقدر ریختن روش که دیگه اون شفافیتش از دست داد، شد ختمه. همون تعبیراتی که حضرت فاطمه صغرا سلام الله علیها داره که میفهمد قسد قلوبکم، اون نورانیت شما، خود نورانی شما که امانت بود دست شما، سخت شد. قلزت اکبادکم، جگرهای شما قلیز شد. طبع علی افئدتکم، بر دلهای شما تب شد، مهر خورده شد دیگه. و ختم علی سمعکم و بصرکم، چشم شما، گوش شما، همه دیگه ختم شد، اصلا دیگه پوشیده شد به کلی. و سول لکم الشیطان اعمالکم، اینجا بود که شیطان آمد دنیا براتون زینت داد. قتل امام حسین براتون زینت داد. زمانی شیطان میتواند قتل امام حسین برای انسان زینت بده که انسان اول امام حسین باطن خودش رو کشته باشه. اونجاست که خیلی راحت همین که با امام حسین بیرونی روبرو شد او را میکشه، خیلی راحت میکشه.
اگر هم دیدید بعضی دستش می‌بینید در کربلا چند دسته شدن، یک عده فوری آمدن تا گفتن که برای قتل امام حسین اینقدر پول میدیم آمدن. اینا کسانی بودن که اون نورانیت خودشان را یا اون الله باطن خودشان را یا اون حسین ابن علی باطن خودشان را از قبلها کشته بودن. اینا خیلی راحت جواب دادن. بعضیشون هم همچین دو دل بودن، مثلا عمر سعد دو دل بود که برم بکشم امام حسین یا نه. هرم دو دل بود. منتها چیزی که این دو دلی به خاطر چی؟ دو دلی به خاطر اینکه هنوز امام حسین خیلی کشته نشده، خیلی غلیظ نشده، دیگه سخت نشده، قلب سخت نشده، دورانه هنوز یک پرتوهایی داره، یعنی از زیر اون حجاب‌ها نیز نورهایی میزنه بیرون. حالا منتها چیزی که هست، مثلا میبینید در بعضی ها 70-80% 90% غلظت هست، ناخالصی هست، 10% نوره. اون 10% رو شیطان میاد دست میذاره میپوشونه، بعد حکومت ری رو برای جلوه میده، این میره امام حسین میکشه. اما در هر برعکس بود. درست یه 10-20% اون نور باطن غلیظ شده بود، اما 70-80% روشن باز بود. شیطان دستش هم که گذاشت روی اون نور نتونست همه اون نور رو بپوشانه. لذا این به امام حسین جواب داد، آمد. همشون دو دل بودن، فرق در اینجاست. بعضی ها هم که این نورانیت کاملا در درونشون محفوظ مانده بود، کاملا ذره‌ای در این نورانیت خدشی وارد نه، اون امانت رو خوب حفظ کرده بودن. به محض اینکه ندای امام حسین رو شنیدن فوری رفتن به طرف، جذب شدن. اون نور قوی این نورهای ضعیف جذب کرد برد به طرف خودشون. لذا اگر می‌بینیم اینها در روز عاشورا نسبت به امام حسین علیه السلام ظلم کردن، این ظلم منشأ درونی داره. کسی که امام میکشه قبلا امام درون خودش رو کشته. بنابراین از همون الله نور السماوات والارض بگیرید بیایید تا به این حسین منی و انا من حسین حل شد دیشب، و این که اینها نسبت به امام حسین علیه السلام ظلم کردن، این هم حل شد قضیه. بشنوریم که انسان به او ظلم میکنه. حدیث عقل نیست که انسان با عقل خودش محاسبه کنه که این امام حسین من برم به دفاع از اون. نه، حدیث روح است، مقام نورانیت انسان است. او اگر پوشیده باشد و خاموش شده باشد دیگه فایده نداره. یعنی امام حسین در درون خودت کشتی است، اون با این انسان فوری میره در مقابل امام حسین وای میسته. این هم مسئله دومی که امشب حقیقتی از حقایق دیگری را که در کربلا اتفاق افتاد اینا خوبریشیابی بشه، حقایق درست معلوم بشه. اینا البته فقط مال اون زمان قرار نگیم حالا اون زمان، ما هم همونجوری هستیم. الان اگر امام زمان علیه السلام قیام کنه، بر در کنار کعبه بیسته، بگه من همون مهدی منتظر هستم، حالا کیا میرن به کمکش، کیا در مقابلش میستن، کیا دو دل میشن، اینا رو احتیاج داریم. ما هم نمیدونیم واقعا. البته خب از اول عمرمون که توی دنیا بودیم دیگه، معمولا ماها نوعا از اول عمر توی دنیا بودیم دیگه، به سرمون به مغازمون بوده یا ادارمون بوده یا شرکتمون یا تجارت خونمون، خلاص سر همه ما توی دنیا گرم بوده دیگه. هی دنیا ریختیم، دنیا نمیگم کار حرام کردیم نه، اصلا حرام بذارید کنار، حلال. انقدر کارهای حلال دنیوی کردیم و این دنیا رو ریختیم روی این باطل خود، روی این امانت، روی این خود نورانی، روی این الله، روی این امام حسین. انقدر تا حالا دنیا انباشته کردیم که معلوم نیست اگر فرزند حسین ابن علی الان بیاد و ندای هل من ناصر ینصرنی سر بده، وضعیت چیه؟ خیلی وحشتناکه اگر واقعا بخوایم به این نتیجه برسیم که من امام زمان رو در درون خودم کشتم. وحشتناک میشه. حالا کی خبر داره کشته، کی خبر نمیدونه. والا چجوری انسان میتونه به دست بیاره که من آخه ببینید کسانی هم که آمدن به جنگ امام حسین، خب اونم آدمای حالا کوچیک نبودن که، یعنی اگر واقعی کربلا پیش نمی اومد ما اینها رو به عنوان انسانهای خوب شناخته بودیم. مگر همین شمر از اصحاب حضرت علی علیه السلام بود دیگه. در جنگ صفین در کنار حضرت علی شمشیر میزد بر علیه معاویه. این از اصحاب حضرت علی علیه السلام. اشعث بن قیس از اصحاب حضرت علی علیه السلام بود در جنگ صفین. هر دوشون شیعه بودن، هر دوشون از شیعیان علی بن ابی طالب بودن، از اصحابش بودن.
ببینید چی میشه که میاد در کربلا در مقابل فرزند علی علیه السلام، در مقابل حسین ابن علی میسته. چه میدونیم ما چی میدونیم؟ الان در این روزه ها در میگیم امام حسین بله یا لیتنی کنتم معک فافوز فوری، کاش با تو باشم که، اما خب معلوم نیست، واقعا معلوم نیست. همه کسانی که آمدن به کربلا نماز میخوندن، قرآن میخوندن، نماز شب میخوندن. بنابراین خب واقعا این جای وحشت داره که الان من اون امام زمان رو کشتم در درونم و نه زنده است، نورانیه. در اون امانت خیانت کردم یا نه خیانت نکردم، به همون نورانیت خودش باقی گذاشتم. اینها رو یک مقدار انسان حالا به جای این که این همه فکر در امور زندگیمون، مغازمون، تجارت کنیم، این مقدار در اینها فکر کنیم چجوری قضیه خلاصه. بعد یه وقتی جون نشه اگر مهدی امام حسین علیه السلام ظهور کرد برم در مقابلش بایستم یا حداقل بشینم کمکش نکنم و مشمول همون لعنهایی بشیم که در زیارت عاشورا اون لعنها رو نثار اونها می‌بینیم، نثار اون کسانی که به خودشون در واقع ظلم کردن. اول به خودشون ظلم کردن، اول به امام حسین باطن خودشون ظلم کردن، مشمول اون لعنها نشیم. صلی الله علیک یا ابا عبدالله و علی الارواح التي حلت بفنائک. خب به هر حال در یک لحظه رسید که دیگه امام حسین علیه السلام دید هیچ یاوری نداره، هیچ کس، همه دیگه رفتن و همه رفتن و همه به شهادت رسیدن، نه یاری نه یاوری. و در اونجاست که امام علیه السلام در مقابل سپاه کوفه میسته با حالت فریاد، فرمود هل من ذاب یذب عن حرم رسول الله. آیا در میان شما سپاه و کوفیان کسی هست که از حرم رسول خدا دفاع کند؟ ببینید هیچ کی جواب نمیده، هیچ کی. بر همه اینها، بر قلب ها، بر چشم ها، بر گوش ها مهر خورده شده است. هل من ذاب یذب عن حرم الله، حرم رسول الله. کسی هست دفاع کنه از حریم رسول خدا، از حرم رسول خدا کسی هست دفاع کنه؟ هل من موحد یخاف الله فینا. آیا خدا پرستی در میان شما پیدا میشه که درباره ظلمی که نسبت به ما رفته از خدا بترسه؟ در میان شما کوفیان کسی هست؟ هل من مغیث یرجو الله فی اغاثتنا. یک فریاد رسی در میان شما هست که به خاطر خدا به فریاد ما برسه؟ هل من معین یرجو ما عند الله فی اغاثتنا. یک کمکگاری هست در میان شما سپاه و کوفه که به خاطر امید ثواب خدا، به خاطر امید بهشت بیاد و به ما کمک کنه؟ اما خب هیچ کس به امام حسین کمک نکرد. هیچ کس از میان سپاه و کوفه نیومد که از حرم رسول خدا دفاع کنه. امام خودش دیگه بیرون رفت. امام خودش بیرون رفت، لباس رزم پوشید، شمشیر رو برداشت. امام سجاد آمد بیرون، نتونست تحمل کنه، دید خب همه رفتن شهید شدن، پدرشون داره میره دیگه. با همون حالت مریضی شمشیر رو برداشت. ام کلثوم خواهرش اومد از پشت سر صدا زد که برادر تو هم بری دیگه، هیچ مردی نیست در میان ما، تو لااقل بمان. و امام حسین به ام کلثوم دستور داد بگیر برادرت رو، برش کردن ببرش به خیمه که یه وقت زمین از نسل آل پیامبر خالی نماند، زمین از امام خالی نماند. وقتی که امام دید اون استغاثه و اون یاری خواستن از سپاه کوفه تأثیری نبخشید، بعد خودش آمد در مقابل اجساد اصحابش و اولادش که کشته شده بودن وایستاد. یا حبیب ابن مظاهر، یا زهیر ابن القیم، یا مسلم ابن ارسجه، یا ابطال الصفا، ای پهلوانان، ای دلاوران، و یا فرسان الهیجا، ای کسانی که در زمان جنگ، در میدان جنگ سوارکارانی هستید که مثل شما کسی نیست. مالی انادیکم فلا تسمعون. به اون لشکر کوفه هر چی که گفتم کسی به من رو گوش نداد، به حرفای من گوش نداد. شما دیگه چرا به حرفای من گوش نمیدید؟ چی شده شما رو؟ مالی انادیکم فلا تسمعون. چی شده شما رو که هر چی که شما رو صدا میزنم شما حداقل به حرفای من گوش نمیدید؟ شما برای یاری دادن من خانه میشید. و ادعوکم فلا تجیبون.
شما رو دارم دعوت میکنم به یاری خودم، به یاری حرم رسول الله، اجابت نمی کنید مرا. چقدر غم در دل امام حسین. وایساده با کشته ها داره صحبت میکنه ها، از زنده ها که نتیجه نگیره، از سپاه کوفه نتیجه نگیره. چقدر غم در دل این انسان هست، چقدر قصه در دل. راسته با کشته ها داره روزه میاد، داره اینها رو صدا میزنه. چرا پا نمیشید آخه؟ و انتم نیام ارجوکم تنتبهون، شما خوابی، رفتید به خواب. بنابراین هرچی که شما رو صدا میزنم متوجه حرفای من نمیشید. فهذه نساء آل الرسول، اینها زنان آل پیغمبر هستند. فقط علیهن من بعدکم النهول، بعد از شما اینها سرگردان خواهند، بعد از شما اینها به اسارت خواهند رفت. فقوموا عن نومتکم ایها الکرام، ای انسان های کریم که تا جان داشتید در راه حرم رسول خدا جنگیدید، الان هم یک بار دیگر مردانگی کنید، پاشید. وادفعوا عن آل الرسول السقاط اللئام، از آل رسول این آدم های پست و بی ارزش را دور برانید. ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. نسألك اللهم و ندعوك باسمك العظیم الاعظم و بقرآنك المستحکم و بالخمسة الطاهرة یا الله یا الله یا الله. پروردگار در ظهور مولای من امام زمان ترجیح بفرما، این مقدسش از جمیع بندگان محفوظ بدار. عزاداری ها از همه مؤمنین مؤمنات اهل مجلس ما به کرم قبول بفرما. مجالس عزایی رو که برپا شد و برپا می شود همه را به کرم قبول بفرما. ذخیره قیامت ما قرار بده. حاجات از جمعی مؤمنین مؤمنات بالاخص حاجات از جمع حاضر برآورده به خیر بفرما. مریض ها از جمعی مؤمنین مؤمنات بالاخص مریض ها از جمع حاضر شفای عاجل عنایت بفرما. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.